کیلو 60 تومن. پوره تازه دنیا بیا خانم یا الله نمیخوای درست کنی؟ درست میکنم. بله ممنون چی بکنم هر چقدر بکنم
دارم. ساعت بیارم کنم بشه 50 تومن 50. آخرین بار من علی بودم اینجا یه قضیه کیفانی برام Sure, thank you. شربت خنک خوشمزه. آقا یه نونوایی بود اینجا تا مغز کرفسه، اسمای کرفسه. همه رو دریا بده.
سر پنجا یالا رفت پنجا از کجا نگه بده دل شو ایرانی غذاخوری ها شد سه بیا غذاخوری ها شد سه خانمو ببر بگیر اینقدر خودت کارشو ببر نه 5 تا چطور